Gecenin karanlığını şu anda sirenler sesleriyle bastırıyor. Herkes sığınaklara gitmek durumunda. وای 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 سکو. Havada şu anda خب الان تو آسمون ببینید موشک‌های زیادی خوشه‌ای، موشک دمشون گرم. ای کاش افغانستان هم همجور حکومتی داشت که پاکستان زور نمیگفت دیگه سرشی. مردم ایران باید قدرمند این دولت باشه. رو دارید می‌بینید، لحظه به لحظه ببینید خوشه موشک داره فرود میاد. موشک‌های خوشه‌ای رو دارید می‌بینید. فیلم بردارمون خلیل قهرمان داره نشون میده. Türkçe bağlarında ilk دمشون گرم والا. دارم ده بکویه. زد طفلای معصوم چی گناه داره هی میکشه هی میکشه. kadar yakın. برای اولین بار اینقدر نزدیک داریم در CNN ترک نشون میدیم حملات نیروهای مسلح ایران به تل‌آویو رو. الان باید صدای انفجار رو بشنویم. İlk kez uzun bir aradan sonra برای اولین بار با یه همچین موشک خوشه‌ای مواجه شدیم، با یه موشکی که مثل خوشه داره حرکت میکنه. الان صدا رو بشنویم. tam üzerimizde, yani şehrin tam üzerinde oldu. انفجار دقیقا روی شهر صورت گرفت. خب الان پشت هم داره انفجار صورت میگیره. یکی دیگه ممکنه برای شما صداش نیاد ولی داره ما داریم میشنویم. پشت هم داره این انفجارها صورت میگیره. ایران برای اولین بار با موشک خوشه‌ای تل‌آویو رو زده. الان در حال حاضر انفجارها به صورت سریالی داره صورت میگیره. الان صداهایی که داره میاد صداهایی که از اعماق شهر داره شنیده میشه. ما پدافند مقابل رو این بار نتونستیم ببینیم ولی صدای اون رو هم داریم میشنویم. تصویر رو یه بار دیگه توضیح میدم براتون. به صورت خوشه‌ای موشک فرود آمد، جدای از هم. یه دسته موشک خیلی بزرگ بودن، مثل خوشه انگور فرود اومدن. این چیزی بود که روی آسمون تل‌آویو تا حالا ندیده بودیم. دمتان ایرانیا گرم. واقعا عجب دولت داریم.